جواب آن مثل کی منکران گفتند از رسالت خرگوش پیغام به پیل از ماه آسمان سر آن خرگوش دان دیو فضول که به پیش نفس تو آمد رسول تا که نفس گول را محروم کرد زاب حیوانی که از وی خضر خرد بازگونه کرده ای معنیش را کفر گفتی مستعد شو نیش را استراب ماه گفتی در زلال که بترسانید پیران را شغال قصه خرگوش و پیل آوری و آب خشیت پیلان زمه در استراب این چه ماند آخر ای کوران خام با مهی که شد زبونش خاص و عام چه مه و چه آفتاب و چه فلک چه عقول و چه نفوس و چه ملک آفتاب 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 این چه میگویم مگر هستم به خواب صد هزاران شهر را خشم شهان سرنگون کرده است ای بد گمرهان کوه بر خود می شکافت صد شکاف آفتابی از کسوفش در شغاف خشم مردان خوش گرداند سحاب خشم دلها کرد عالمها خراب بنگرید ای مردگان بی هنوت در سیاستگاه شهرستان لوت پیل خود چه بود که سه مرغ پران کوفتن آن پیلکان را استخوان از اف مرغان ابابیل است او پیل را بدرید و نپذیرد رفو کیست کو نشنید آن طوفان نوح یا مساف لشکر فرعون و روح روحشان بشکست و اندر آب ریخت ذره ذره آبشان برمی گسیخت کیست کو نشنید احوال سموت وان که سرسر آبدیان را می رو بود چشم باری در چنان پیلان گشا که بودندی پیل کش اندر وقا آنچنان پیلان و شاهان ظلوم زیر خشم دل همیشه در رجوم تا ابد از ظلمتی در ظلمتی می روند و نیز قوسی رحمتی نام نیکو نام نیکو بد مگر نشنیده اید جمله دیدند و شما نادیده اید دیده را نادیده می آرید لیک چشمتان را واگشاید مرگ نیک گیر عالم پر بود خورشید و نور چون روی در ظلمتی مانند گور بی نصیب آیی از آن نور عظیم بس روزن باشی از ماه کریم تو درون چاه رفتستی ز کاخ چه گناه دارد جهانهای فراخ جان که اندر وصف گرگی ماند او چون ببیند روی یوسف را بگو لحن داوودی به سنگ و که رسید گوش آن سنگین دلانش کم شنید آفرین بر عقل و بر انصاف باد هر زمان والله اعلم بر رشاد صدق و رسولن کرامن یا سبا صدقوا روحا صباحا من صبا صدقوهم هم شموس طالعه يؤمنوكم من مخازي قارعه صدقوهم هم بدور ظاهره قبل ان يلقوكم بالساهره صدقوهم هم مصابيح الدجى اكرموهم هم مفاتيح الرجا صدقوا من ليس يرجو خيركم لا تزلوا لا تسدوا غيركم پارسی گوییم هین تازی بهل هندوی آن ترک باشه ای آب و گل هین گواهی های شاهان بشنوید بگرویدند آسمان ها بگرویدند